صدام امیرسالار هستم. در این ویدیو قرار هست که شما طرز نشستن در متد من آموزش ببینید. ببینید نوازندگان مختلف در جاهای مختلف دنیا از روش‌های مختلف نشستن استفاده میکنه. یکی زیر پای میذاره، یکی پای راستش میذاره، مثلا همونطوری که من نشستم. پای راستش میذاره رو پای چپش و قوس گیتار رو میذاره روی رون پای راستش. یکی پای راستش میذاره پایین، گیتار رو به این حالت نگه میداره. یکی در کلاسیک به این حالت میشینه زیر پای میذاره، یکی زیر پای میذاره رو زیر پای راستش و به این حالت میشینه. تفاوت وجود داره. اما به واقع من اعتقادم این هست که اگر شما طوری بشینید که بدنتون در انقباض قرار نگیره، به نظر من اوکی. این خیلی مهمه که بدونید. درسته که استاندارد وجود داره و استاندارد طبیعتاً بی انقباض ترین فرم نشستن که توسط اساتید بزرگ انتقال پیدا کرده در سالیان طولانی آموزش این ساز. ولی بدونید که در واقع شما باید در هر روشی که میشینید که کاملا مشخص اکثرا میتونم بدونید، باید بدنتون کاملا بی انقباض باشه و هیچ تنشن و در واقع استرسی روی هیچ کدوم از بخش‌های بدنتون نباشه. چون اگر این اتفاق بیفته در مرور زمان آسیب میخوره به یک قسمت از بدنتون که این خیلی چیز بدیه. حواستون باید به این نکته باشه. ببینید روشی که من میشینم و اعتقاد دارم که روش بسیار بسیار ساده‌ای هم هست که پاکو بسیار نوازنده بزرگی تلفام از اون استفاده می‌کنه به این حالت است. این اولین روش. پای راست روی پای چپ هم هست. دقیقاً من چیزی که آموزش میدم به هنرآموزان عزیزم شما هم میگم. پای راست رو پای چپ و قوس گیتار روی رون پای راست قرار میگیره و من به راحتی دست راستم رو میندازم روی گیتار و با سینه راستم کنترل میکنم. اگر چپ دست هستین برعکس میشه تمام اینا. خب پس من در واقع 3 قفل دارم استفاده میکنم. رون پای راستم یک قفل، سینه راستم یک قفل و دست راستم یک قفل. حالا کاری ندارم چه جوری قرار میگیره ها، در مورد چند صحبت میکنم. خب پس در نوازندگی من 3 قفل دارم. این گیتار در هیچ جهتی همونطور که میبینید حرکت نمیکنه. پس نگرانی روی دست چپ نباید باشه و اضطراب و استرس. دست چپ هم حالت پیروزی و یک مقدار یه چاله هم اینجا ایجاد میکنه و به این حالت قرار میگیره. به هیچ عنوان دستتون اینجا نچسبونید. این کار غلطیه، کاملا غلطه از پایه. به این جهت که شما نمیتونید اون آزادی عمل داشته باشید، دست رو باز بکنید. و شما پایین میرین، دست میتونه به هم مسیر حرکت بکنه و بدونید که متد آموزشی من کاملا مطابق با پاکو دوستی نوازنده بزرگی فلامنکو است و تحقیقات خودم از ایشون بوده و نوازندگان طبیعتا درجه 1 گیتار فلامنکو. چون میدونید گیتار فلامنکو از تمامی ظرفیت‌های نوازندگی استفاده میکنه و چیزی غیر از اون من چیزی بگم بهتر از اون پیدا نکردم به واقع از لحاظهای مختلف که الان بحثش می‌کنیم. پس دست چپ حالت پیروزی، اینجا یه چالش می‌کنم که من به هنرآموزان میگم یه مقدار آب اینجا جمع می‌کنیم. به این حالت قرار می‌گیره. شونه دست سمت چپ شما کاملا باید بی انقباض باشه، نباید تو انقباض به این حالت قرار بگیره. بریم سراغ دست راست. من قبل از اینکه دست راست می‌خوام بگم یه نکته هم در مورد نشستن گیتار بگم. گهگداری من خودم به این حالت میشینم. پای راستم می‌ذارم پایین. در واقع قسمت زیری گیتار رو انحنای پایینش رو میذارم روی رون پای راستم، مجددا سینه راستم رو میچسبونم و به این حالت میشینم با گیتار و این در واقع به این سبک فلامنکو سنتیه. این هم روش خوبیه و دوست داشتنی و در واقع قدیم‌ها ازش استفاده می‌کردن. الان من استفاده می‌کنم خیلی موقع‌ها و خیلی از دوستان. ولی خب حالا شاید بهترین حالت برای نشستن در حال حاضر این باشه، چون همین که از نظر دیداری نوازنده بیشتر پشت ساز دیده میشه و پنهان نمیشه، همین که خیلی ریلکس و راحت و بدون انقباض میتونه با سازش بشینه و نوازندگیشو بکنه. و اکثرا هم دارم از همین روش استفاده میکنم. میتونید حالا زیر پایه هم بذارید و پاتون رو بذارید روش که اینا در واقع بالا قرار میگیره و اون حالت راحتی رو به شما انتقال میده. من در مورد دست راست میخواستم صحبت بکنم. ببینید در حین نشستن با گیتار ما 2 تا کلوکاسیون یا طرز قرار گرفتن دست داریم. به اعتقاد من کلوکاسیون اول برای تکنیک‌های پیکادو، ترمولو و آرپژ استفاده میشه که ساقدمو میذارم این قسمت، یعنی البومو میذارم اینجا و شونه راستم رو بدون انقباض ول میکنم تو چاله احساس. این در واقع کلوکاسیون اول هستش. به این میگن کلوکاسیون اول. شست دست راستم رو یک حالت تقریبا 90 درجه ایجاد میکنم ولی خیلی سختگیر نباشید. 90 درجه ایجاد میکنم، رو سیم شیشم میذارم و در واقع با اینها یک فاصله میدم، نه اینکه ببرم پشت اینجا قرار بگیره.
البته نوازندگانی هستن که این کارم میکنن، خیلی هم خوب ساز میزنن، ولی کلا من دارم حالت استاندارد پاکو دو لوسیا رو همونطور که شما گفتم میگم. نوازنده بزرگ باشه، خیلی گیتار فلامنکو، یا مانرو سانلوکار استاد بزرگ گیتار فلامنکو مجددا. پس شد کولوکاسیون اول. ساعد رو میذارم لبه بالای گیتار، قفلش میکنم و حالت مورب داره، یعنی این به این حالت قرار میگیره، نه اینطوری که لیز بخوره بره پایین. شونام ول میکنم تو این چاله، درسته؟ این شد نشستن با گیتار در این حالت، در این کولوکاسیون، درسته؟ اینم که موازی و سر زمینه و من کاملا دست رو تحت کنترل دارم بدون انقباض. اینجا رو نمیچسبونم به این چون بسته میشه، نگاه کنید دلیلش اینه، یا اینو نذارید بالا دوباره باز نمیتونه حرکت کنه، وقتی پشتش میتونه کاملا آکوردهای بازم بگیره به راحتی. خب پس ساعدم بالا، شونم پایین، به این حالت من میشینم و نوازندگی میکنم. کولوکاسیون دوم که برای تکنیکی مثل پولگار انگلیسه، پولگار در واقع 60 اشاره و انواع راخوها استفاده میشه یا راسگوها استفاده میشه، در واقع به این حالت هست که من بازومو میارم اینجا قرار میدم و خیلی ریلکس بدون انقباض در قسمت شونه راستم و پشت کمرم مخصوصا با گیتار راحت میشینم و نوازندگی میکنم. پس دست راست شما که بسیار بسیار از اهمیت هست، دو تا کولوکاسیون رو رعایت میکنه. کولوکاسیون اول ساعد بالا، شونه ول پایین که برای تکنیکای پیکادو، ترمولو و آرپژ استفاده میشه. کولوکاسیون دوم بازو پایین که برای تکنیک پولگار اشاره و انواع راخو استفاده میشه. پس این نکته بسیار مهم رو حتما مد نظر داشته باشید، خیلی خیلی حائز اهمیته، چون که شما باید بتونید بین این کولوکاسیون ها در این نوازندگی ترانسفر کنید خودتون رو، یعنی در واقع ترانسفورم بگم بهتره، در واقع تغییر حالت بدین و این تغییر حالت باید بسیار نامحسوس باشه که بیننده متوجه حتی نشه که شما تغییر حالت میدید. ببینید خیلی موقع‌ها خیلی از نوازنده‌ها، حالا من یه سری ارورها رو بگم که ارور کارکشن هم داشته باشیم، اینجا ساز میزنن. آیا این صدای اصلی کاسه ساز هست؟ نه. بهترین جای نوازندگی این قسمت هستش. بهترین صدا اینجا داره میاد. و دست یعنی منظورم هستش. حالا ممکنه بعضی از رنگ‌های دیگه استفاده بکنن اینجا بزنن، ولی اون دیگه شخصیه دیگه. و نکته دیگه خیلی ها ممکنه که به این حالت ساز بزنن، نه این درست نیست. چرا؟ چون که تحت انقباض قرار میگیره در بازو و شانه شما و پشت کمر شما آسیب میزنه در مرور زمان و نباید به این حالت قرار بگیره. مثلا برای مثال که وقتی پیکادو میزنید. نکته بعدی این هستش که در واقع بعضی ها دستو میبرن عقب به این حالت میشینن با گیتار. این هم درست نیست، چون باز هم دوباره تحت انقباض قرار میگیره بدن و ببینید همونطور که میبینید بهترین حالت به این حالت هست. شما میتونید خیلی راحت نوازندگی بکنید و بهترین صدادهی رو از گیتارتون داشته باشید. اصلا انقباض نداشته باشید، این به مرور زمان عادت میشه براتون. خیلی موقع خیلی از دانش آموزا به من میگن که ما احساس میکنیم که دستمون بلندتر از مقدار لازمه. نه، این مطمئن باشید که اصلاح میشه و به مرور زمان عادت میکنید. پس کولوکاسیون اول به این حالت، کولوکاسیون دوم به این حالت، دست چپ هم که یک استاندارد بیشتر پشت صفحه انگشت‌گذاری و انگشتان به این حالت قرار میگیرن. این طرز نشستن در گیتار هسته، با گیتار هستش که برای که من راحت به شما از آموزش بدم. مرسی.